The tracks lead into the water. Where did you وای I can feel something. ریدم حاجی پشمام. A presence. ریدم. سلام رفقا، حالتون چطوره؟ بهنام هستم و خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. امروز برگشتم با پارت سوم بازی محبوب علمه که بازی فوق العاده ایه. حتما بهتون پیشنهاد میکنم این بازی رو تجربه کنید. اگر هم دسترسی به کنسول PS5 ندارید حتما این ویدیو رو ببینید و لایکش کنید. بدون معطلی و اتفاق وقت بریم سراغ پارت سوم این بازی و ازش لذت ببریم. بریم. خب رفقا، اگه یادتون باشه تو پارت قبلی ما هر جور شده خودمون رو رسوندیم به این سردخونه و جسد رو بررسی کردیم و نایتینگل هم بهمون حمله کرد و بالاخره تونستیم از پس نایتینگل بر بیاییم. باید بریم ادامه ماجراجویی ببینیم چی در انتظار ساگا اندرسونه. بازی داره یکم ترسناک میشه کم کم. میگه کسی که اینجا مقتول بود الان تبدیل به یه هیولا شده. Maybe. We need to start with learning this cult's goal. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. میگه تو اون صفحه نوشته بود که نایتینگل رفته بره دریاچه کارجون. ما باید بریم اونجا تا بتونیم متوقفش کنیم. خب بریم. آقای الکس کیسی راه افتاد، ما باید پشت سرش بریم. نایتینگل همه رو اینجا جر داده. ببینیم بچه چه اتفاقایی افتاده اینجا. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. پشماشون ریخته. چجوری کسی که قلب نداره دوره زنده شد تبدیل به هیولا هم شده؟ خب از کدوم در باید بریم؟ الکس کیسی هم این خیار وایساده اونجا. خب این کلید میخواد. این بازه. چی میخواد پس؟ با این باز نمیشه. کلید اینا از کجا باید گیر بیاریم؟ بالایی هم آخه بسته بود، بغلیش هم بسته بود. فکر کنم دوباره کاغذ ماغذ اینجا پیش. بذار بگردیم این اطرافو. کلا بازیش تو سبک ماجراجوییه دیگه، باید همه چی رو سرچ کنیم. تلفن کجاست رو زنگ می‌خوره؟ این یارو رو چقدر سیستمش ترکیده است. چجوری همچین سیستمی داری هنوز؟ خب یه کارت پیدا کردیم، نمیدونم کارت چی بود. شما هم ریخ، گفتم الان یه چیزی به من حمله میکنه. Nightingale and his cult are dangerous. ماشین We need خودمونه؟ to be prepared in case things escalate more than they already have. من باید رانندگی کنم Can you یا call it in, الکس؟ Casey? Smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. میگه ما پشتیبانی احتیاج داریم تو برایت فال. Think we'll actually find Nightingale to Lake? The pages haven't been wrong کجا yet. میریم؟ مگه با ماشین قرار نیست بریم اونجا؟ The person writing these pages isn't playing us. I agree. فکر کنم ماشینمون اون نبود. باید بگردیم ماشینمون هم پیدا کنیم. این بود درسته؟ بله همین. Clock out, get a beer.
ماشین شخصی. I need to come چقدر clean, این Anderson. مسیر جنگلی I know what خطرناکه. Nightingale was همین here الان آدم 13 پشماش years میریزه. ago. He was chasing a writer, Alan Wake. الان ویک میگه 13 سال پیش غیب شده. She's writing a book on his disappearance. میگه اون داشته یه چیزی You know the مینوشته. detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've چه heard the جالب jokes of میگه the یه office. کاراکتری توی داستان Cold الان case ویک بوده به اسم الکس Murder کیسی case که Casey. تقریبا همزاد من Sorry. بود، اسم من بود. Haha. The same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories داستان about what باحالی happened داره in New بازیش. York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the الان فکر crime کنم books باید of بریم با Alan Wake. اون هیولای دیوونه طرف Copycatting the بشیم. murders from the books. In their heads, they نایتینگل رو were میگم. performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? قشنگ His مثل name فیلم does keep ساختنش. popping up. خیلی موضوع باحالی داره. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. احساس میکنم خیلی الان اینجا قرار خطرناک بشه. دوباره برگشتیم به دریاچه کادرون. اما این ونه که اونجاست برای کیه؟ پارت 2. قلب. The page says Nightingale's in something called an overlap. خب اینجا یه فروشگاه هست انگار، ولی انگار دراش بسته است از روبرو. در پشتی هم من نمیبینم. اینجا البته میشه رفت تو. چرا قوه نداره ساگا اندرسون. خب اینو باید برداریم جمع کنیم. دیگه چیزی نداره که به دردمون بخوره. هرچی به درد بخور بود برداشتیم. I'm getting flashbacks. Remember Ohio? Sure. The North Side slasher. خدا یه چرا قوه لازم داره یعنی. چقدر این الکس حرف میزنه. من پشماش میریزه با این صدایی که میاد. آها چرا قوه روشن کرد. چه عجب بود، داشتم کور میشدم. چه کوفتی این برقشه. دره که بسته است باز نمیشه. قشنگ فیلم ترسناکه ها. الان یه چیزی میپره جلوم. حتی صدای خوردن پاهاش به قوطی نوشابر هم میشنویم. خیلی با جزئیات ساختن بازی رو. خب الان در رو بستی چه اتفاقی افتاد؟ بالا پایین که راه نداریم. دنبال چی هستیم اینجا؟ اینجا رفته بودیم؟ بس خط کیه؟ لامپ هم نداره، برق نداره. رو مخه. فکر نکنم چیزی به درد بخوره اینجا گیرمون بیاد.
بریم یکم جلوتر رو بگردیم. این مپ چی داره؟ چجوری بریم اون دریاچه رو؟ جای کشف نشده زیاد داره. چه تابلو هم زده، چه جالب. Did you know this entire area is inside a caldera? جالبش اینه که تمام این بازی رو الان ویک نوشته. این تمام کاری که الان داره ساگا انجام میده و بهش پی میبره رو قبلا الان ویک از قبل نوشته. یعنی یه جور تقدیرشه. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. بارونی گرفت. یه چیزی پیدا کردم اینجا. اینم یه جور دست نوشته است. چیز مهمی نیست. خب این ظرف غذایی کیه؟ میکنم مال کیسی باشه. یکی اومده اینجا کمپ رو برگزار کرده. اینایی که دیدیم همه رو بارونی گرفته. خب اینجا هم گشتیم، چیز خاصی پیدا نکردیم. کجا مونده نرفتیم؟ اینجا رو نرفتیم. کاش میشه تو نقشه علامت گذاری کرد، راهنماییمون میکرد. چیزی نیست. الکس اینجاست. Fancy meeting you here. Our crime scene's drowning. چی I پیدا never کرد؟ minded rain. همون جاییه که جنازه بودش. No sign of Nightingale, but the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. چیزی هست That که might be بخوایم the only way to بگردیم stop him اینجا. from hurting anyone else. We've seen this symbol before. این علامت همون فرقه درخته. Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved. چقدر جزئیات بازی خوب ساخته شده. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around, learn what this ritual is. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? باید اینا رو دنبال کنیم. If anything comes up, I'll radio you. یکی از اینجا اومده رد شده بچه ها. پشمام داره ترسناک میشه. این رد و پاها جای خوبی ختم نمیشه، من میدونم.
یا حضرت عباس چقدر ترسناک شد. وای موسیقی بازی هم تغییر کرد. تون بریم. باید دنبال همین رد و پا بریم. The tracks lead into the water. Where'd you go? وای I can feel something. ریدم حاجی پشمام. A presence. واقعا ریدم. Nightingale isn't far. دهنت سرویس چقدر این صداش ترسناک بود دیدم. یزیدتون خدایی چی ساختین آخه لعنتی ها. بازم جا داریم. خوبه یه چند تا گوله موله بهمون داد. کجا باید بریم توی دریاچه؟ کی بود آخه اومده تا اینجا؟ اوه خیلی اینجا ترسناکه. احساس میکنم الان به چخ بریم. صداشم که خیلی ترسناکه بود. اینجا که بسته است. چه علامت داره؟ رفته زیر آب. نمیدونم دنبال چی هم باید باشم. درخته اینجا راه رو بسته. این چرا سوراخه؟ What is that? These aren't the same tracks that were here before. کوفتی خود. They're headed into the tree, not out of it. باید چراغ‌ها رو My می‌گرفتم flashlight روش. burned the dark stuff away. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. الان داره دوباره یه چیزی رو توضیح میده. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. I need to find the witch's hut. باید اینو پیدا کنیم. چه کمکی بهمون کرد اون برگه؟ چقدر ترسناکه اینجا. نایتینگل کجا رفته؟ گیر افتادیم این وسط. صدای آدم نیست، صدای پا میاد اینجا. This is the witch's hut. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. اینجا باید یه برقرار I درست found کنم. another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. برق اینجا رو چجوری وصل بکنیم؟ این فیوز میخواد. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. فیوز کجاست؟
نگو که تو جنگله باید بریم پیداش کنیم. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. باید یه دونه فیوز پیدا کنیم که بتونیم لامپا رو روشن کنیم. تو نقشه به نظرتون چیزی گفته راجع به این؟ تو فروشگاه فکر کنم پیدا کنیم. قطعا باید بریم اینجا فیوز پیدا کنیم. دور بزنیم این خونه رو. درست میریم یا نه؟ تا حدودی درسته. بریم اونجا میتونیم فیوز پیدا کنیم. نه یه ذره بیراه رفتیم. اینجا بود درسته؟ A creepy twig sculpture? کجا فیوز بردارم؟ من که اینجا می جعبه فیوز داشته باشه. جا که نبود. خب رفقا دمتون گرم این ویدیو رو تا انتها تماشا کردی. لایک و کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید. تا ویدیو آینده خدا نگهدار.